موضوع این بخش در رابطه با یکی از بهترین موضوعاتی هست که جیمران توش خیلی معروفه توی دنیا و موضوعش setting goals هست یا goal settings و این به معنای آماده کردن هدف. بهترین هدف گذاری که دنیا وجود داره آقای جیمران هست و ایشون خیلی هدف و پایگاه‌های هدف صحبت‌های ایشون هست و این رو هم خواهیم داشت. یکی از قشنگ‌ترین قسمت‌هایی است که جیمران تا اجرا کرده. امیدوارم که برنامه بکنید و بهش استفاده کنید. Enough on personal development. Let's cover now setting goals. Let me show you something that turned me every way loose. I've never been the same since I found out about it. بیایم حالا راجع به موضوع دیگه صحبت بکنیم، بحث goal settings، goals، اهداف، موضوعی که به من خیلی کمک کرده و تاثیر زیادی رو من داشته. Learning how to set goals. یاد بگیریم چجوری هدف تعیین کنیم. After I met Mr. Shelf, we're having breakfast one morning. زمانی که آقای شوف رو من ملاقات کردم یه روز با هم صبحونه می‌خوردیم. Mr. Shelf said, Mr. On, now that we've gotten acquainted, we know each other fairly well, he said, maybe one of the best ways I can help you. He said, let me see your current list of goals. Let's go over and talk about it. دیگه جیمران من گفت خب حالا که چند وقتی همدیگه رو میشناسیم و یه سری مسائل رو با هم بردیم جلو، حالا اجازه بده به من که در رابطه با لیست اهداف با هم صحبت کنیم. And I said what? I don't have a list. دیگه من در جوابش گفتم من اصلا لیست هدف ندارم. He said, well, Mr. Rohn, if you don't have a list of your goals, I can guess your bank balance within a few $100. خب آقای جیمران اگه شما لیست هدف نداری من میتونم حدس بزنم که مبلغی که توی حسابات هست بیشتر از چند صد دلار نمیشه. He did. And that got my attention. توجه من به خودش جلب. I said, you mean my bank balance would change if I had a list of goals? He said, همش گفتم که خب یعنی میگی اگر من لیست هدف داشته باشم موجودی حساب بانکی من تغییر میکنه. اون گفتش که به شکل وحشتناک. that day I became a student of setting goals. از اون روز من دانش آموز تعیین هدف شدم. یعنی شروع کردم به یاد بگیرم چجوری هدف ست کنم. And I've used it to dynamically affect my life. I've taught it to some of my business companies. من از این بحث استفاده کردم تا زندگی به شکل خیلی خیلی زیادی تغییرش بدم و حتی به دانش آموزان یاد میدم، حتی به همکارهام یاد میدم. همکارهایی که با هم روی دنیا بیزنس انجام میدم به اونها یاد میدم. Setting goals. Turned out to be a drama. دراما باشه براتون زندگی، یک اتفاق فوق‌العاده بود. هدف گذاری شروع چجوری هدف تعیین کردن رو شروع کنید. Here's what goals are. Your vision of the future. هدف your vision ویژنتون از آینده. اهداف شما ویژن شما از آینده است. Your vision of the future. Now there's two ways to face the future. دو تا راه وجود داره برای اینکه با آینده روبرو بشید. One, with apprehension. اولی with apprehension. apprehension یعنی ترس. یعنی چی میشه؟ چه اتفاقی میفته؟ یه راهشه که با آینده روبرو شید ببینید چی میشه. حالا کی میدونه؟ اینا همه apprehension. Number two, anticipation. با اینکه این اتفاقا میفته. Guess how most people face the future? بزنید اکثر آدم‌ها کدومی که از این دو تا انتخاب میکنن وقتی صحبت از آینده هست؟ With apprehension. with apprehension با ترس. چی میشه؟ چجوری هست؟ هیچ قطعیتی براشون وجود نداره. هیچ حسی نسبت به طراحیش ندارم. Why? Major reason why. They don't have it well designed. اما چرا این آدم اینجوریه؟ دیگه ما طراحیش نمی‌کنیم.
باشه. اونها ویژنی از یه آینده ندارن. ویژنی از آینده داشته باشیم. چطور هدف رو بنویسیم، از کجا شروع کنیم. آقای جبران همیشه اجرایی صحبت می‌کنه. ببینیم پیشنهادش چیه که من می‌خوام این هدف رو بنویسم چجوری بنویسم. They've left the design of their future to somebody else. آدم‌ها طراحی اهداف آیندهشون رو طراحی آیندهشون رو میگذارن به عهده یه نفر دیگه، میگذارن به عهده اون شرکتی که دارن باش کار میکنن، میگذارن به عهده اون گروهی که دارن باش کار میکنن، میگذارن به عهده مثلا اگه درس بخونن تو دانشگاهشون، اگه توی یا به خانواده یا به بزرگتر یا به همسر یا به برادر بزرگتر یا به دوست گذار میکنن اون طراحی رو به یه عده دیگه. And if you don't make plans of your own, guess what? You'll probably fall into someone else's plans. و اگر شما طراحی نکنید صدای من هنوزم بد هست. اگر بد هست دوستان برای من بنویسن. و اگر شما خدمتتون عرض کنم که این طراحی رو خودتون انجام ندید، اتفاقی که شما میافتید توی طراحی یکی دیگه. اون پایین میتونید بنویسید دوستان اگر خوب نمیاد. اگر شما آیندهتون رو طراحی نکنید، شما میافتید توی برنامه طراحی شده یک نفر دیگه. Guess what someone else may have planned for you. و حدس بزنید که آدمای دیگه‌ای که شما قراره تو برنامه طراحی شدهشون بیفتید، حدس بزنید چه چیزی برای شما طراحی کردن. خب امیدوارم که بله هنوز خشخش داره. الان صدا بهتر شد یا نه؟ امیدوارم که الان صدا بهتر شده باشه. حدس بزنید که اون افراد دیگه چه برنامه‌ای برای شما دارن. اوکی. برنامه‌ای که اونا برای شما دارن فکر می‌کنید چیه؟ خیلی برنامه‌ای برای شما ندارن. Not much. کلمه not much خیلی مهمه دوستان. بعضی از این کلمات رو بهتون پیشنهاد میدم انگلیسی یاد بگیرید. not much خیلی استفاده خواهد کرد. not یعنی نه، much یعنی خیلی. میگه اونها خیلی براتون برنامه ندارن. You got to make a list of this not much stuff. I'm telling you people. میگه بیاین یه لیستی از این not much ها با هم تهیه بکنیم. اینکه یکی بگه خیلی براتون برنامه ندارن تو چه مواردی هست. Our lives count on this not much list. If all of your negative relatives all turn positive, what will that do for your future? خب میگه اگه یه سری از اقوامتون که آدمای منفی بودن، باهاتون رابطه خوبی نداشتن، اینا بیان یه مقداری مثبت بشن. امیدوارم بحثو بتونید دنبال کنید چون خیلی قشنگ این بحثو داره طراحی میکنه. یه سری افرادی که دور و براتون بودن، اقوامتون که همیشه شاید حسادت می‌ورزیدن، اذیتتون می‌کردن، پیشرفتتون رو نمیتونستن ببینن، منفی بودن نسبت به کاراتون، اگه اینا یه مقداری مثبت بشن از همین فردا، فکر می‌کنید این چقدر تأثیر میذاره تو زندگی شما، توی آینده شما؟ Not much. Not much. خیلی تأثیر نمیذاره. میخواد بگه اونها برنامه‌شون، تغییراتشون، بالا پایینشون، خوب و بد بودنشون کلاً رو هم دیگه not much واسه شما. حالا رو چی میخواید حساب بکنید؟ خیلی سوال مهمیه. شما اگر تو برنامه طراحی شده یکی دیگه افتادید، اونها حتی اگه از اینجا به اینجا هم بیان، یعنی از منفی به مثبت بیان یا هر تغییر بکنن، برای شما زیاد تغییر ایجاد نمیکنه. not much رو دنبال بکنیم. If prices come down a little, what will that do for your future? میگه اگه قیمتا کلا یه مقدار بیاد پایین توی جامعه‌ای که دارید زندگی می‌کنید، اگه گرونی هست یا هر چیز، اگه قیمتا یکم بیاد پایین، برای آینده شما چه رولی رو بازی خواهد کرد این not much؟ میخواد بگه یعنی اون بیرونه، اون فضای بیرون، قیمت‌ها هم بالا پایینش، تغییراتش برای آینده شما نقش خاصی بازی نمی‌کنه. داره لیستی از not much ها میگه یعنی تک تک اینا رو نام خواهد برد و میگه که اینا اصلا هر طوری هم بشن برای شما زیاد آینده شما رو به هیچ وجه بالا پایین نمی‌کنه. Not much. If the economy gets a little better, what will that do for your future? میگه اگه اقتصاد یکم وضعیتش بهتر بشه، برای آینده تو چه تأثیری داره؟ خیلی تأثیر نداره. Not much. If circumstances get a little better, what will that do? شرایط اگه یکم بهتر بشه.
Not much. If the weather gets a little better over the next few years, هوا بهتر بشه، نمیدونم فلان بهتر بشه. that'll do. Not much. Not much. I mean, you could go right down this whole scenario. میگه شما میتونید ادامه بدید. تمامی اون چیزایی که اون بیرون هست را بنویسید و اگر اینها همشون یکم بهتر بشن زیاد رو آینده شما تاثیر نداره. Most people all their lives with their fingers crossed count on this, not much less. و نکته طلایی میگه اکثر آدما تو کل زندگیشون حساب میکنن رو این not much لیسته. این بهتر بشه، شرایط بهتر بشه، قیمتا بیاد پایین، آب و هوا بهتر بشه. همشون اگه با آدما صحبت کنید و اینو میبینید، شما با آدما صحبت میکنید چه خبر، چیکار میکنید، منتظرم این یکم وضعیت بهتر بشه. زندگی چه خبر، منتظرم یه مقداری شرایط خانوادگی این با اون روابط فلان بهتر بشه. از بیزنس چه خبر، منتظرم دلار یکم ارزون بشه. میگه به این لیست میگه لیست not much ها، لیستایی که خیلی تو زندگی شما تاثیر ندارن، تو آینده شما تاثیر ندارن، ولی اکثر آدما رو دارن روی اینا زندگی میکنن. That's why 10 years from now they'll be driving what they don't want to drive. میگه و اینجوری میشه که 10 سال دیگه از این موقع اونها سوار ماشینی هستن که واقعا دوستش ندارن. Where they don't want to live. جای زندگی میکنن که زیاد علاقه بهش ندارن. What they don't want to wear, doing چیزایی میپوشن که اصلا علاقه به پوشیدنش ندارن. what they don't want to do. کارهای انجام میدن که اصلا علاقه به انجامش ندارن. Having what they don't want to have. چیزایی دارن که اصلا دوست ندارن داشته باشن. Maybe become what they didn't want to become. شاید حتی کسی شدن که هیچ وقت نمیخواستن بشن. And it all starts by counting on something that's not going to count much. و همه اینا از اونجایی شروع شد که رو چیزی حساب کردید که قرار نیست خیلی مهم باشه. It started all by you counting on something that's not going to count so much. رو چیزایی حساب کردید که اصلا به حساب نمیان زیاد. You say, well, then how can my life dramatic حالا میگی که خب چجوری زندگی من میتونه تغییر اساسی بکنه؟ change? You got to count on yourself. You got to count yourself. تو باید رو خودت حساب میکردی و رو خودت حساب بکنی. And here's one of the things you got to count on. Your و این حالا چیزی که شما باید روش حساب بکنید اینه. ability to design the future. تواناییتون رو این که چجوری آیندهتون رو طراحی میکنید. رو تواناییتون برای طراحی آینده خودتون رو این حساب بکنید. اون چیزای بیرونه، روابطتون، فامیلاتون، قیمت‌ها، اقتصاد، سیاست، آب و هوا، اینها حتی اگه تغییر بکنن، اگه دارید روش حساب میکنید بهتر بشن، حتی اگه بهتر بشن you're counting on something that is not going to count so much. رو چیزی دارید حساب میکنید که اصلا قرار نیست چیزی به حساب بیاد و اکثر آدما دارن روی اینا حساب میکنن. اما در مقابل شما باید رو چی حساب بکنید؟ شما باید روی تواناییتون تمرکز کنید، چقدر این توانایی رو دارید که بتونید آینده خودتون رو طراحی بکنید. It's called the promise. اسمش promise. فوق العاده قشنگ داره این سناریو رو میچینه. اسمش قول هست. اسم این promise، قول آینده. And the promise of the future, if you'll design it well, can have an awesome effect. میگه و قول آینده اگه شما خوب طراحیش بکنید یک اثر خارق العاده خواهد داشت تو زندگیتون. In your life. But if you face the future with apprehension, you'll take hesitant steps all day, uncertain steps all day. ولی اگر آینده رو با ترس و با عدم قطعیت و با ول کردن همه چی به این و اون برید جلو، شما قدم‌هایی که برخواهید داشت قدم‌های سست هست. شما با عدم قطعیت، با عدم اطمینان جلو میرید. And if you take uncertain steps all day for 6 years, و اگر شما به این شکل 6 سال زندگی بکنید، قدم‌های غیر مطمئن با ترس، برنامه‌های الکی پلکی از اینجا به اونجا، اگر 6 سال اینو ادامه بدید، you can imagine how empty your life can be. اون موقع میتونید تصور کنید چه زندگی خالی دارید. We got to help our kids with the promise of the future. ما باید بچه‌هامون رو روشن کنیم نسبت به اینکه قولی در آینده وجود داره. Now here's what's connected to the promise. و فکر میکنید صحبت از قول آینده که میشه چه چیز مهمی میاد وسط؟ price، بها. The price to pay. But بهایی که شما باید پرداخت کنید. اگر صحبت قول آینده شد مستقیما ما رو وصل میکنه به اینکه بهایی که میخوای بدی چیه. The price is easy if the promise is clear. The price is easy if the promise is clear. این جمله رو باید با طلا نوشت. The price is easy if the promise is clear. میگه اگه قول آینده رو، اگه اون هدفاتو، اگه اون ویژن تو محکم و پررنگ و دقیق خوب نوشته باشی، بهایی که میخوای بدی راحته. One of the better notes to make for today.
یکی از بهترین The نوت‌هایی price که is می‌گه easy if the promise is clear and The price is easy if the promise is clear and strong powerful. and powerful. But the price seems almost too much to pay, too much to get over, too much. ولی از اون طرف بهایی که میخواید بدید انقدر سنگین به نظر میاد، انقدر سخته، انقدر نشدنیه وقتی که the promise is not clear، وقتی که طراحی واسه آینده ندارید، وقتی که قول آینده رو روش فکر نکردید، درستش نکردید، ویژنش نکردید. یعنی اگر شما لیست هدفی ندارید، اگر آیندهتون رو خودتون دیزاین نکردید، اون بهایی که در مسیر میدید براتون انقدر زیاده، هر جاش براتون در واقع اعتراضتون رو میاره بالا و شما خسته میشید و شما میگید او این دیگه چقدر سخته. در مقابل اگر اینو خوب طراحی کرده باشید، هر بهایی رو راحت میدید. این دلیل اینه که بعضی از عهده چالش‌ها برمیاد. خیلی‌ها میپرسن تو چجوری این کارو میکنی؟ خیلی سخته، چون آینده رو ننشستن روشنش کنن، تصویر ندارن. برای همین هر بهایی براشون سنگین میاد. Accomplish if the promise isn't clear, if the promise isn't powerful. If the promise isn't powerful. میگه اگه اون قولو ننشستید روش فکر کنید که قدرتمند باشه. I'm telling you, kids will pay the disciplines. میگه من بهتون میگم از من بشنوید، بچه کوچیکا دارای نظم میشن، رعایت میکنن، دیسیپلین دار میشن زمانی که میدونن قراره به چی برسن. به بچه بگی مثلا یه کیف برات میخرم، ماشین برات میخرم، به شرطی که این کارو بکنی. حالا ببین چجوری این کارو میکنه. چرا؟ چون promise is clear، میدونه قراره به چی برسه، دقیقاً مشخصه تو ذهنش ماشین و اون ماشین رو دوست داره. وقتی که اینجوری براش طراحی میکنی، ویژن آینده براش میزنی، حالا هر دیسیپلین رو بهش بده. بگو هر روز باید مثلا ساعت 7 صبح از خواب بلند شی، باید ورزش بکنی، باید 20 بشی، باید این بشی. و این واقعا درسته. میگه بچه کوچیکا نسبت به این قضیه انقدر مثبت برخورد میکنن. If they can see the promise. One of our biggest challenges as parents in the 90s is to help our kids see the promise of the future. یکی از بزرگترین چالش‌های ما به عنوان والدین اینه که کمک کنیم به بچه‌هامون که آینده رو ببینن. Well, I'm teaching financial independence, how to become wealthy and powerful and sophisticated and healthy and unique. یا به خاطر همینه که من financial independence، آزادی مالی، استقلال مالی رو درس میدم. چجوری قوی بشی، چجوری پولدار بشی، چجوری موفق بشی، چجوری خفن بشی. و اون خفن بودنه، پولدار بودنه، موفق بودنه، مشهور بودنه، اون رو انقدر کلیر و قوی و پررنگ و مشخص براش ایجاد میکنم تو ذهنش که این قول آینده رو درک بکنه. حالا دیسیپلین پذیر میشه. حالا All of the stuff kids would hope to go for. همه اون چیزایی که بچه‌ها امیدوارن یه روزی بهش برسن. همه ما به همین شکل. It's all possible. This is America. That's the promise of the future. The price, a few simple disciplines practiced every day. And I'm telling you, the kids will pay the price of the simple disciplines if they can see the promise of the future. But if they can't see, they don't want to pay. اگه نتونن قول آینده رو ببینن، اونها به هیچ بهایی رو نمیخوان بدن. And the same is true of all of us. و همین برای همه ما درسته. We will pay the most extraordinary disciplines if we can see the promise of the future. ما بزرگترین و سخت‌ترین و شدیدترین دیسیپلین ها رعایت خواهیم کرد اگر the promise of the future، قول آینده رو بتونیم ببینیم. همه اینا برمیگرده به لیست هدف. Called setting goals. اسمش تعیین هدف. I'm asking you to get a handle on the future. ازتون میخوام که آینده رو کنترل کنید. آینده رو بگیرید تو دستتون. Asking you not to leave it to anyone else. ازتون میخوام که اونو نذارید به عهده یکی دیگه که این کارو براتون میکنه. Don't leave it to the company. Company's got their own goals. به شرکتی که براش کار میکنید به عهده اون نذارید. شرکت هدفهای خودشه داره. To set your own goals, your personal goals, income goals and financial goals. اهداف خودتون رو تعیین کنید. اهداف اقتصادی، اهداف سلامتی، اهداف هر هدفی که دارید. Goals and spiritual goals. اهداف معنوی. Where do you want to go and what do you want to do and what do کجا میخوای بری؟ چیکار میخوای بکنی؟ چی میخوای یاد بگیری؟ you want to see and what do you want to be? That's it. Promise of the future. Design your own future. طراحی کنید آینده خودتون رو به همین سادگی. It's within your hands. تو دستای شماست. Capacity to do so. به کسی دیگه نسپارید. Here's how simple now goal setting is. حالا بهتون میگم چقدر ساده است که تعیین هدف کنید. Serious? You don't have to anchor, you don't have to focus, you don't have to visualize. None of that stuff. Here's how simple goal setting is. Change my life. Decide what you want and write it down. میگه قرار نیست کارهای خفن بکنید، مدیتیشن بکنید، تصویر سازی بکنید، اصلا این کاری که شاید خیلی اینور من میگن.
چیزی که من انجام دادم و زندگی متغیرات اینه که میشینید، چیزایی که میخواید و مینویسید. و همین سادگی. I mean, that's how profound this stuff is. میگه این عمق فلسفه چیزی که من دارم به شما میگم. میشینید، چیزایی رو که میخواید مینویسید. Decide what you want تصمیم بگیرید چی میخواید and write it down. و بنویسیدش. Make a list. لیست تهیه Where do کنید. you want to go? کجا میخواید برید؟ You want to do? چی کارا میخواید انجام بدید؟ Want to see? کجا رو میخواید ببینید؟ What do you want to be? چی میخواید بشید؟ What do you want to have? چی میخواید داشته باشید؟ Do you want to share? چی میخواید با بقیه شیر کنید، در میون بذارید، به بقیه شاید بخواید کمک کنید، به جامعهتون. What projects would you like to support? چه پروژه‌ای رو میخواید حمایت کنید؟ What would you like to be known for? What skills would به عنوان چی میخواید معروف بشید؟ you like to learn? چه مهارتایی رو میخواید یاد بگیرید؟ Some extraordinary things you'd like to do? یه چیزای خفنی که میخواید تو زندگی انجام بدید چیه؟ Ordinary things you'd like to do? چیزای نرمال و طبیعی و پیش پا افتاده که میخواید تو زندگی انجام بدید چیه؟ Right? Silly little things you'd like to do? یه سری کارهای احمقانه که میخواید انجام بدید چیه؟ Very important things you'd like خیلی چیزای خیلی خیلی مهمی که میخواید تو زندگی انجام بدید چیه؟ to do? Decide on all that stuff and write it down. تصمیم بگیرید و بنویسیدش. Write it down. That's how simple this stuff is. به همین سادگی که گفتم. And it's your own private list. If it's really private, you know, on your list, put some stuff in code where nobody can understand it. If this list یه چیزایی هم توشه که مقداری خیلی شخصیه و نمیخواد کسی دیگه بفهمه، با کد بنویسیدش. fell into unfriendly hands. And simple things, whatever. و هر چیزی که هست، چیزای پیش افتاده ساده، هر چیزی که هست بنویسیدش. تصمیم بگیرید چیه و بنویسیدش. Foolish things, doesn't matter. چیزای احمقانه حتی بنویسیدش. It's your list. لیست شما. I had a little revenge on my first list. میگه من تو لیست خودم که نوشتم یه دونه انتقام توش بود. می‌خواستم روی یکی رو کم بکنم و این تو لیست هدفم. Budget finance who used to harass me. Budget finance who used to harass me. میگه که بخش حالا تو بانک budget finance این کسایی هست که به شما وام میدن. میگه اون بخش از بس رو اعصاب من رفته بود و به من زنگ زد پولو بده، چرا پولتو نمیدی، چرا بدهکاریتو نمیدی، چرا نمیدی. انقدر رو مخم بود که تصمیم گرفتم یه انتقام سخت ازشون بگیرم. I got 2 or 3 payments behind. This one guy called incessantly. Said, we're going to come get your car, drag it rear end up down the street in front of your neighbors. میگه که من قسطمو نداده بودم، بعد اینا منو تهدید می‌کردن که ما یه ماشین تو برمی‌داریم، جلوی همسایه‌ها آبروتو می‌بریم، این کارو می‌کنیم، اون کارو می‌کنیم، می‌کشیم ماشینو می‌بریم. Put me down something fierce. When I met Shof, got my life straightened out, one of the first things on one of my lists was budget finance. برای همین زمانی که لیست هدفدار شدم، یکی از اون چیزایی که رو لیستم گذاشته بودم و برام مهم بود budget finance بود. میگه برام اون بخش بانک و براش برنامه داشتم. And when I finally got the money, I needed a little drama. میگه و وقتی که پولدار شدم، دوست داشتم اتفاق خفن و رقم بزنم. یه دراما می‌خواستم خلق کنم. یه داد و بیداد و یه هیاهو می‌خواستم راه بندازم سر اون budget finance. In my life, finally got the money to pay them off. I put it in small bills in a big briefcase. میگه تمام اون بدهی رو پولای خیلی ریز کردم. مثلا شما فرض کنید بعد 10 میلیون بدید، 10 میلیون همه رو اسکناس 10 تومانی کنید. البته 10 تومانی دیگه الان نیست میدونم. 100 تومانی، 100 تا تک تومانی، همه رو با اسکناسای ریز، یه عالمه اسکناس ریز درست کردم، جمع کردم و گذاشتمش توی کیف خیلی بزرگ. Walked into the budget finance office on Wilshire Boulevard in Los Angeles. The guy who harassed me so often, his desk was about 3 back. میگه رفتم تو حالا باجت فایننس لس آنجلس و اون آقایی که همیشه منو زنگ میزد تهدیدم میکرد مثلا میزش اونجا بود، رفتم اونجا. The door, walked in right up to his desk, stood right in front of it, never said a word. رفتم تو سرم انداختم پایین، در باز کردم، رفتم تو، اونجا آدمای دیگه هم بودن، هیچ کلمه‌ای هم حرف نزدن. He said, well, what are you doing here? میگه من گفتم ها تو اینجا چیکار می‌کنی؟ Didn't say a word. I opened up this briefcase, dumped this pile of money all over his desk. دیگه هیچ چی جوابشو ندادم. کیفو باز کردم، پولا رو همه رو ریختم رو میز. I said, count it. گفتم حالا بشمار. It's all there. همش هست. بشمارش. I'll never be back. Turned around, هیچ وقت دیگه اینجا نخواهم اومد. منو دیگه نمی‌بینی. walked out, slammed the door. برگشتم رفتم درم محکم زدم به. Now that might not be noble, but you got to try it at least one time. یه شاید این کار خیلی هم
کار خوشگلی به نظر نیاد، ولی حداقل یه بار تو زندگیتون امتحان کنید. Pay off with a little drama. یه کوچولوی دراما خلق کنید. Got to check them off my list. باید اینو تو Keep your list with you. I keep my list in my journal. تیک میزنم. So that I can go back 5 years ago. Here was my list. میگه من تمام لیست هدفامو توی جورنالم میذارم و اینجوری میتونم برگردم عقب و لیست هدف 5 سال پیشمو ببینم. I'm a little embarrassed. Here's what I thought was so important now. بعضی وقتا خجالت میکشم از چیزی که 5 سال پیش نوشتم، میگم نگاه کنی اصلا مهم نیست که اون زمان برام مهم بوده. این نشون میده الان آدم بزرگتری شدم. Oh, how my philosophy has changed. و میتونم ببینم که فلسفه‌ام چقدر تغییر کرده تو زندگی، بینشم چقدر تغییر کرده تو زندگی، دغدغه‌ام چقدر تغییر کرده تو زندگی. 10 years ago, 5 years ago, 3 years ago. 10 سال پیش، 5 سال پیش، 3 سال پیش میتونم لیستا رو ببینم. Here's my old list. Here's این لیست قدیمی منه. new list. این لیست جدید من. What's valuable to me now? چه چیزایی واسه من ارزشمندن امروز؟ Here's what I want my life to be now. الان اون چیزی که زندگیم میخوام باشه برام. Where I want to go, what I want to do, what I کجا want to میخوام برم، see. کجا میخوام. Keep your lists of goals so that it shows your growth, shows لیستای هدفتون رو نگه دارید که نشون میده رشدتون رو بهتون نشون. ability to change and grow. Your philosophy تواناییتون برای تغییر رو بهتون نشون. grows and expands what's valuable. Setting goals. It doesn't matter how small, foolish it is. تعیین هدف کنید. مهم نیست چقدر احمقانه است، چقدر کوچیکه. اصلا براتون مهم نباشه، انجامش بدید. چیزی که میخواد بنویسید. Put it on your list. My Japanese friend, Toro Ikeda, put on his first list a Caucasian gardener. یه دوست ژاپنی داشتم تو لیست اولش یه دونه باغبون کوکیژن می‌خواست. باغبونی که رنگش یه رنگ خاصه، مثلا باغبونی می‌خوام که این رنگی باشه. اینو من جزء اهدافمه. That was good. I like that. دوست دارم اینو. Have you got this profound thing now on setting goals? Here's how. میگه فهمیدید این چیز خفنی رو که حالا بهتون یاد دادم. منظورش اینه که کنایه میزنه. میگه به این سادگی بود دنبال چی میگردید؟ profound یعنی یک چیز عمیق فلان. میگه که شاید توی بحث هدف که مثلا آدمو دنبال خیلی مسائل خیلی خفن میگردن، فلسفه عمیق میگردن. میگه حالا دیدین این چیز خفنه چقدر ساده بود؟ متوجه شدید؟ Profound it is. Decide what you want. Write it down. میگه خیلی خفن بود، نه تصمیم بگیر چی میخوای بنویسش. همین. Together with your wife, decide. Get together. میخوای با خانومت بنویس، میخوای با خانواده‌ات بنویس، میخوای با همکارت بنویس، میخوای با هم تیمت بنویس. Kids, decide. decide. Get together with your business colleagues, decide. Write it down. Make a list. Okay, that's how easy it is. به همین سادگی. Now let me give you one more scenario on setting goals. حالا بیاد یه سناریو دیگه بهتون بگم. Started making my first list. Mr. Shope said, Mr. Owen, looks like we're going to be together for a while. اولین بار شوف به من گفتش که خب جیم را انگار قراره یه چند وقتی با هم باشیم. Got a suggestion for you. یه پیشنهاد برات دارم. He said, I think one of the first goals you ought to set, you're 25-year-old American male. به من گفتش که یکی از اهدافی که به نظر من باید تو لیست بنویسی به عنوان یک آدم 25 ساله امریکایی. Sure you've made some mistakes, but now you're on the road to better things. اشتباهات زیادی انجام دادی قبلا ولی الان تو مسیر درست افتادی. You got a family worth it. یه خانواده داری که خیلی ارزشمنده. Reasons makes the difference. دلایل هست که تفاوت‌ها رو ایجاد می‌کنه. خانواده آدم میتونه دلیل همه چیش باشه. And he said, you've got every reason to do this. He said, what? تو همه دلیلی اونجا وجود داره که چیزی که میخوام بهت بگم انجام بدی و تو هدفات بذاری رو بذاری. You, among all the goals you're going to set, said, why don't you set a goal to become a millionaire? میگه همه هدفایی که میخوای بنویسی رو بنویس. یه هدفم من بهت پیشنهاد میدم. چرا نمی‌نویسی یا چرا ننویسی یا بنویس که تو میخوای میلیونر بشی. A millionaire. یه میلیونر بشی. America. آمریکایی. All the possibilities are available. Why don't you set a goal چرا میلیونر to become a millionaire? Said it's got a nice ring to it. خوشگل به نظر میاد میلیونر. Millionaire. چرا ننویسی؟ Enough zeros to impress your accountant. به اندازه کافی صفر اون جلو هست که حسابدارت بهت زده بشه. And he said, here's why. Now, و دلیل اینکه من به تو میگم میلیونر شو چیه؟ thought the man doesn't need to teach me why. میگه من I'm به خودم thinking, wouldn't it be great? میگه من به خودم گفتم دیگه چه دلیل من نیاز ندارم. خودم هم دوست دارم اینو و
To have $1,000,000. خودم خیلی انگیزه داشتم که $1,000,000 داشته باشم. $1,000,000 داشتن خیلی هدف خوبیه، خیلی اتفاق خوبیه. دیگه چرا به من دلیل میخواد بگه؟ No, that's not it. Here, اون به من گفت نه این نیست که $1,000,000 داشته باشی خیلی خفنه. why? And I had one of the greatest lessons I ever learned, and I'm about to share it with you. This میگه و وقتی دلیل رو به من گفت یکی از بزرگترین درس‌های زندگیمو من بهش رسیدم و اونو میخوام به شما بگم. worth the price of being here today. If you و اگه شما امروز وقت گذاشتید هزینه کردید اومدید اینجا، این جمله رو که بهتون بگم ارزش همه این وقتی گذاشتید رو بهتون برمیگرده. capture what I'm about to share with you, babysitter fees, whatever else you pay. پولی که دادید واسه اینجا پولی هم نبوده، پولی که شاید به بیبی سیتر بدید یا پول خیلی کوچیکی دادید، ولی Some of you missed some sales today to be. بعضیتون شاید یه عالمه کارهای مهم داشتید، خرید و فروش انجام میدید، بیزنس انجام میدید و شاید واقعا ارزش زمانتون زیاد بوده، ضرر کردید اومدید اینجا، ولی چیزی که میخوام بهتون بگم ارزشمنده. So this is a costly day for you. But what I'm about to share with you changed my whole life. ولی چیزی که میخوام بهتون بگم همین زندگی منو تغییر داد. Mr. Shove said, set a goal to become a millionaire. آقای شوف گفت یکی از هدفات این باشه که میلیونر بشی. Then here's why. دلیلش For اینه. what it will make of you to achieve it. به خاطر اون چیزی که از تو خواهد ساخت تا بهش برسی. And I got one of the greatest classes in one sentence. و من یکی از بهترین درس‌های زندگی رو، بهترین کلاس‌ها و دوره‌های آموزشی زندگی رو فقط تو یه جمله از آقای ارشوف گرفتم. میلیونر بشم به خاطر اون $1,000,000 نه، به خاطر اون چیزی که از من میسازه تا این هدف رو بهش برسم. Received in my life. Set a goal that'll make you stretch that far. هدفی رو تعیین کنید که شما رو کش بیاد، یه مقداری شما رو بزرگ کنه، بهتون فشار بیاره. برای اینکه میلیونر بشید شما باید خیلی تلاش کنید، باید صبور بشید، باید شاید روزها و شب‌های زیادی رو کار بکنید، باید ناامید نشید، باید سختی‌های زیادی رو به جون بخرید و شما ساخته میشید به خاطر این چیزی که از شما میسازه. میلیونر شو، وقتی شدی اون $1,000,000 مهم نیست، بده بره، چیزی که شما شدی مهمه. بنابراین هدف‌ها رو انتخاب بکنید که از شما یه چیزی میسازه. یکی از نکات مهم اینه که هدف‌هایی رو انتخاب بکنید، حالا ممکنه هدف‌های احمقانه انتخاب بکنید ولی این هدف‌ها تو لیستمون باشه که از ما یه چیزی میسازه. دست بذارید اون هدفی که نوشتید و از خودتون بپرسید چیزی که به دست میارم اوکی اینه، یه خونه، ولی چیزی که از من میسازه تا این خونه رو به دست بیارم چیه؟ For what it will make of you to achieve it. What a brand new reason for setting goals. چه دلیل فوق‌العاده‌ای برای اینکه آدم هدف تعیین کنه. What an all-encompassing challenge. what an all-encompassing challenge. چه چالش فوق‌العاده‌ای، چه چالش خفنی که من هدفهایی رو تعیین کنم که از من یه چیزی میسازه. Better vision of the future. What for? To see what it will make of you to achieve it. که بتونی فکر کنی به این که چی از من میسازه، من چی میشم زمانی که به این میرسم. And here's why. The greatest value in life is not what you get. و میگه دلیل این چیه؟ چرا باید هدفی تعیین کنی که چرا تو تعیین هدفت باید نگاه بکنی به اینکه تو چی میشی؟ میگه دلیلش اینه. ببینید چه قدم به قدم داره میره جلو و برای شما این آجرها رو هم میذاره که چرا اینها، حرفایی که میزنه چرا. هیچ کی تو دنیا، تو کسایی که من میشناسم و من خیلی هم آدما رو نمیشناسم البته، از این افرادی که مثل آقای جیم ران دارن صحبت میکنن، هیچ کی به این قشنگی آجرها رو هم نمیذاره. میگه که دلیل این که به شدن فکر کن چیه؟ The greatest value in life is what you become. بزرگترین ارزش‌های زندگی تو شدن‌های شماست، نه تو به دست آوردن‌های شما. شما پول به دست بیاری، ماشین به دست بیاری، خونه به دست بیاری، زیاد مهم نیست. شما چی میشی‌ها مهمه. بزرگترین ارزش‌های زندگی شدن ما هست. Major question to ask on the job is not what am I getting here? That's not the major question. The major question to ask is what am I becoming here? زمانی که میرید یه شغل انتخاب بکنید، استخدام بشید، سوال مهمترین سوالی که شما اونجا باید بپرسید این نیست که من اینجا چقدر میگیرم. مهمترین سوال اینه که من اینجا به چی تبدیل میشم. It's not what you get that makes you valuable, it's what you become that makes you valuable. اون چیزی که شما به دست میارید شما رو ارزشمند نمیکنه. پولایی که شما به دست میارید شما رو به آدم ارزشمندی تبدیل نمیکنه. اون چیزی که شما میشید شما رو تبدیل به آدم ارزشمند میکنه. So Shelf said, set a goal to become a millionaire. For what it will make of you to achieve it. این شوف من گفتش که یه هدف بذار که میلیونر بشی برای اون چیزی که از تو میسازه تا میلیونر بشی.
He said, when you finally have become a millionaire, now he said, what's important is not the money. میگه خب حالا وقتی میلیونر شدی، $1 میلیون به دست آوردی، اینو گوش بده. اون پول مهم نیست. اون $1 میلیون که به دست آوردی اصلا اهمیت نداره. I thought, wow, I've got some more to learn. میگه من گفتم واو، هنوز چیزای دیگه باید یاد بگیرم. چطور میشه اون پول مهم نباشه؟ He said, no, Mr. And I'm telling you honestly, you could just give the money away. میگه بهم گفت نه، واقعا صادقانه دارم بهت میگم، تو میتونی $1 میلیون حالا بدی بره، همه رو ببخش اصلا. Now I did better than that, right? I told. میگه ولی خب من از اون بهتر عمل کردم از اینکه پولو بخوام بدم بره. من همه رو از دست دادم. I lost it all. I'm rich by the time I'm 31. I'm a millionaire. I'm broke by the time I'm 33. 31 سالم که بود میلیونر شدم. 33 سالم که شد همه پولام از دست داده بودم. هیچ پولی دیگه نداشتم. So I didn't have to give it all away. I lost it all. میگه من مشکلی نداشتم تو اینکه پولو بخوام ببخشم به کسی. همه رو از دست دادم. Foolish mistakes I made. اشتباهات احمقانه‌ای که تو زندگی انجام دادم. That I'm a farm boy from Idaho. That early money drove me bonkers. میگه خب من یه بچه دهاتی بودم، یه بچه کشاورز بودم. اون پولای اولی که به دست آوردم در it drove me bonkers، یعنی دیوونم کرده بود. دیگه هیچی نمیفهمیدم، نمیدونستم، برای من خطا زیاد کردم. I used to say, how many colors does it come in? میگه میرفتم یه چیزی بخرم، نمیگفتم مثلا این چنده چجوریه، میگفتم چند تا رنگ داره. یعنی اگه یه ماشین می‌خواستم مثلا بخرم چند تا رنگ داره، همه‌شو می‌خریدم. یا یه لباسی می‌خواستم بخرم، چیزی فقط می‌پرسیدم چند رنگ داره، همه‌شو می‌خوام. Buy them all. همه‌شو می‌خوام. I went crazy over that first money. I just went crazy. And then I made that one foolish mistake, right? Continuing guarantee. بعدش هم اون تضمینی که کرده بودم که توی ویدیو قبل توضیح دادیم، برای یک نفری رفته بود امضا کرده بود، ضامن شده بود و تو اون ضامن قرارداد خوب نخونده بود که گارانتی که داره میده همیشگی، و اونها بعدها هم اگه ورشکست شدن من پولشو میدم و بابت این هم یه $250,000 داده بود. And you know, I'm so naive off the farm. I don't know what continuing means. And a few other mistakes. And by the time I'm 33, I'm broke. حالا سه اشتباه دیگه من انجام دادم. 33 سالم که بود بدبختی بیچاره شدم، هیچ پول نداشتم. I've made and lost millions since then. ولی خب از بعد از اون $میلیون‌ها دیگه در اومد. But what an experience that was. And I'm telling you, the man was right. When I finally was broke at age 33, guess what I discovered? میگه و اون درست میگفت. وقتی 33 سالم شده بود هیچی نداشتم، فکر کنید من به چی رسیدم. The money did not mean that much. It represented only a fraction of all my assets. که اون پوله همه اون چیزی که اونجا وجود داشت و دارایی من بود نبود. اون پوله بخش خیلی کوچیکی از دارایی من بود. دارایی اصلی من اون آدمی بود که شده بودم. برای همین تونستم $میلیون‌ها بعدش دوباره دست بیارم. Shoaff said, once you become a millionaire, Mr. Rohn, you can give all the money away. شوف من گفت که وقتی میلیونر شدی میتونی همه پوله رو بدی بره. مهم نیست. چرا؟ چون میتونی دوباره به دستش بیاری. چون آدمی که شدی خیلی الان اون دارایی اصلیته. Because he says, what's important is not the money. What's important is the person you've become. به من گفتش که چیزی که مهمه پول نیست. چیزی که مهمه اون فردی هست، اون شخصی هست، اون آدمی هست که تو شدی. Now, let me give you the key phrase on setting goals. Set the حالا اجازه بدید بهتون یه سری نکات کلیدی بگم. kind of goals that will make something of you to achieve them. هدفایی رو بذارید که زمانی که میخواید به دستشون بیارید تو این پروسه شما رو تبدیل به یه چیزی میکنه. شما یه چیزی میشید. Set the kind of goals that will make something of you to achieve them. Always keep that in mind. What will this make of me? همیشه اینو تو ذهنتون داشته باشید. یه هدفی که میذارید به این فکر کنید که این چه آدمی از من خواهد ساخت. If I set this goal and go for it, not only will I achieve it, but what will it make of me in the process? اگه یه هدفی می‌نویسید بگید اوکی من این هدفو نوشتم، اوکی به این میرسم، به این پول میرسم، به این خونه میرسم، به این سیستم میرسم. خب من چی میشم؟ اون رو هم در نظر بگیرید. What a whole new concept on setting goals. چه مفهوم جدیدی رو دارم بهتون میگم روی بحث تعیین هدف. Now there's two parts to this, and then we're wrapping up goals. دو تا بخش داره این قضیه و بعد تموم میشه این بحث. Here's the first part now in this goal setting for what you become. Number one, don't set your goals too low. اولین نکته، یک، هدفاتون رو خیلی پایین ننویسید. هدفی خیلی خیلی کوچیک ننویسید.
تارگتاتون و استاندارداتون رو یه مقداری بالا بنویسید. تو لو یعنی خیلی دیگه پیش پا افتاده و اینا ننویسید. Interesting, we teach in leadership. You'll find it on the cassettes. Don't join an easy crowd. میگه ما توی لیدرشپ ها اینا آموزش میدیم. Don't join the easy crowd. به جمع‌هایی که کارهای آسون میکنن و کارهای پیش پا افتاده میکنن و استانداردهای پایینی دارن اصلا نپیوندید. You won't grow. شما رشد نخواهید کرد. Go where the expectations are high. جایی برو که انتظارات بالاست. Go where the demands are high. جایی برو که چیزایی که ازت میخوان بالاست. Go where the pressure's on. جایی برو که فشار سنگینه. To grow, to change, to develop, to read, to study, to develop که مطالعه بکنید، که رشد بکنید. skills. I belong to a small group. We do business around the world. You cannot believe the expectations at that level. من متعلق به گروهی هستم که دنیا بیزنس انجام میدیم. شما نمیتونید تصور کنید که تو اون گروه چقدر انتظارات بالاست. این خیلی به درد ما میخوره دوستان. یه موقع دور هم جمع میشن آدما همه چیزو میخوان ساده کنن. همه چیزو میخوان راحت کنن. هر چالشی که اونجا هست براشون اعتراضه. این یعنی یک جمعی که همه چیز استانداردش پایین. اصلا آماده رشد نیستن، آماده فشار نیستن، آماده پیشرفت نیستن، آماده اکسپنشن نیستن، رشد بکنن، بزرگتر بشن. میگه به جمعایی بپیوندید که توش فشار هست، توش از شما میخوان بعد کارهای سخت انجام بدی. انتظارات بالاست. Respect of each other in terms of excellence. اون انتظاراتی که تو گروه ما هست از اینکه تو چقدر باید خوب باشی خیلی بالاست. باید خیلی خفن باشیم. استانداردها باید بالا باشه، خطا نکنیم. Far beyond average. Why? خیلی بالاتر از میانگین. So that we can each grow. So that حالا ما میتونیم رشد بکنیم هر کدوم. receive from the group. ما از گروهمون میتونیم دریافت داشته باشیم. Contribute to the group. ما میتونیم به گروهمون خدمت بکنیم. Something unprecedented. It's called living at the summit. بهش میگن روی قله زندگی کردن، بالای ابر زندگی کردن. Go where the demands are high. Go where the expectations are جایی برید که انتظارات بالاست. strong, so that it'll provoke you, push you. برای اینکه اونجا شما رو تحت فشار قرار میده، هولتون میده برای اینکه آدم بهتری بشید. Urgently insist that you not remain the same for the next couple of years, the next 5 years. و جوری باتون برخورد میکنه که تو 5 سال آینده همین آدمی که هستید نباشید، تغییر بکنید. That you grow and change. تغییر بکنید. So don't set your goals too low. همین هدفهای کوچیک انتخاب نکن. The guy says, well, I don't need much. Well, then you don't need to become much. عجب جمله. میگه با طرف صحبت میکنیم که نه من راضی ام، چیزی زیادی نیاز ندارم، همین اوکیه. میگه well, then you don't become much. بنابراین تو آدم چیزی هم نمیشی. وقتی که داشتن رو به شدن وصل بکنید، حالا کسی میگه من نمیخوام، نمیخواد چیزی هم بشه. خیلی فلسفه قشنگه. اگه نمیخوای چیزی you don't become much. If you don't want much, you don't become much. اگه چیزی نمیخوای، چیزی هم نمیشی. اینو چی میگی؟ Now here's the last part on setting goals. Don't compromise. Don't sell out. اما نکته دوم که خیلی مهمه دوستان. Don't compromise. Don't sell out. میگه حواستون باشه تو مسیر هدفتون خودفروشی نکنید. خودفروشی به این معنی که از ارزش‌هاتون، از اصولتون پایین نیایید. به خاطر یه چیزی که قرار بهش برسید، ارزش‌هاتون و اصولتون رو زیر پا نذارید. There were some things I went for back in those early years that I paid too big a price for. If I'd have known how much it was going to cost me, I never would have paid, but I didn't know. یه چیزایی بود واسه من پیش اومد اون اوایل، بهای سنگینی بهش پرداختم. اگه میدونستم که اینجوری هیچ وقت انجامش نمیدادم. بعضی وقتا شما بهایی که میدید، بها از اصولتون میدید، از virtue, value، از ارزش هاتون میدید و این کارو نکنید. Don't sell out. Ancient phrase says, count the cost, count the cost. توی جملاتی که از قدیم باستان مونده میگه count the cost, count the cost. میگه اگه خودفروشی کردید، خودفروشی معنی که ارزشاتون رو زیر پا گذاشتید، بهای سنگینی ها. اگر به خاطر کار دروغ گفتید، اگه به خاطر یه چیزی که بهش رسید خیانت کردید، اگه دزدی کردید، اگه فلان فلان فلان، حواستون باشه بهای سنگینی ها. count the cost, count the cost. Count the cost. هزینه رو نگاه کنید. An ancient story says Judas got the money. این داستان خیلی قشنگه. میگه داستان باستان میخونیم که Judas got the money. جودس یکی از اون کسانی است که توی اون راهبه‌های مسیح بود و خیانت میکنن.
میگه اونجا میگه که جودس به پول رسید. You say, well, that's a success story. No. میگه خب شما به عنوان شنونده میگید موفقیت بزرگی، پولدار شد فلان. نه اینجوری نیست. Oh. It's true, 30 pieces of silver in those days was a sizable fortune. میگه آره 30 قطعه نقره عددی بود برای خودش اون زمان ایشون به دست آورد. You say, well, if a guy's got a fortune, right, that's a success story. میگه خیلی یه طرف 30 تا قطعه نقره گرفته و این فوق العاده ارزشمند سرمایه بزرگیه، پس این موفقیته. You don't understand. His name was Judas. میگه نه انگار نمیفهمی چی میگم، اسمش جودس. چون افراد داستان جودس رو میشناسن میدونن معروفه. میگه حواست به اسم نیست، اسمش جودس. یعنی چی؟ یعنی داستانش مگه نمیدونی چه جوری به اون پول رسید؟ That ring a bell? Judas. میگه جودس چیزی یادت نمیاد؟ You say, oh yes, Judas, the traitor. That میگه آره یادت میاد. میگه آره جودس همون که خیانت کرد، خائن بود. right, the traitor got the money. میگه آره خائنه به پول رسید. Doesn't that change the story? میگه حالا داستان عوض نمیشه، سناریو عوض نمیشه، اینکه جودس got the money و جودس در واقع خیانت کرد تا به پول برسه. The answer is of course. جواب of course البته. Just the story. داستان عوض. Interestingly enough, after Judas gets the money from becoming a traitor, میگه که داستان اینجا جالب میشه که وقتی که جودس با خیانتی که کرد به پول رسید، got the money in his hot little hand, and now پول تو دستاش گرفته بود he's unhappy. ولی شاد نبود. Somebody says, well, if you had a fortune, how could you be unhappy? میپرسی که خب اگه این به پول رسیده بود، ثروتمند شده بود، صاحب موقعیت شده بود، چرا پس ناراحت بود؟ چرا شاد نبود؟ Well, he wasn't unhappy with the money. میگه خب اون سر پول نبود که شاد نبود. پول اوکیه، شاده، آدم شاد میشه، ولی مسئله پول نبود. He was unhappy with himself. اون از دست خودش ناراحت بود و شاد نبود. Key phrase, the greatest source of unhappiness is self-unhappiness. میگه اینو یادداشت کنید، جمله کلیدیه. بزرگترین سورس و منبع ناراحتی و عدم شادی و ناراحتی که از درونت نشأت میگیره، نه از عوامل بیرون. The greatest source of unhappiness doesn't come from outside. The greatest source of unhappiness comes from inside. بزرگترین دلیل ناراحتی و عدم شادی آدم‌ها از درونشون میاد، نه از بیرون. دوستان جملات خیلی کلیدیه. من یه مقدار سریع میرم جلو که بتونم بحث هدف رو تموم کنم تو جلسه. Here's where the erosion starts, doing less than you could. این جمله طلاییه. میگه erosion, here's where the erosion starts. اینجا اونجایی که سایش و تلف شدن شما و شما شروع میکنید به پوسیدن، به از بین رفتن. اون لحظه ای که شما یه کوچولو کمتر از اون چیزی که میتونید انجام میدید. دوستان این جمله خیلی مهمه. ما تو زندگی خیلی از کارا میتونیم انجام بدیم ولی همیشه تمپتیشن داریم، وسوسه میشیم او که حالا یکم کمترم شد. یه جلسه میخوایم برگزار کنیم، همه وجودمون رو نمیذاریم، یه کتاب میخوایم بخونیم، روتین میخوایم داشته باشیم، کمک میخوایم به بقیه بکنیم، همه وجودمون رو نمیذاریم. میگه اینجا سایش شما شروع میشه و این بحث خیلی مهمه، با هم دنبال کنیم. ایروژن شما، جایی که شما شروع میکنید به تخریب خودتون از درون و این شروع ناراحتی شما خواهد بود، زمانی است که you do a little less than what you could. شما یه کوچولو از اون چیزی که میتونید انجام بدید کمتر انجام بدید. That's where the beginning little infection of unhappiness starts. اینجا عفونت یا ویروس ناراحتی و عدم خوشنودی و عدم شادی و عدم رضایت اینجا شروع میشه. Doing a little less than you can, not doing a little less than you can. زمانی که شما نسبت به کاری که میتونید انجام بدید یه کوچولو کمتر انجام میدید. feeling that good about yourself. بعد نتیجه این میشه که شما نسبت به خودتون حس خوبی ندارید. دوستان خیلی حرفه‌ای داره قدم‌ها رو میذاره جیمران. و اینجا شروع میشه که شما نسبت به خودتون حس خوبی ندارید، انگیزه ندارید، انرژی ندارید، میدونید لو هستید، هیجان ندارید. چرا؟ چون نسبت به کارهایی که انجام میدید یه کوچولو کمتر انجام میدید. سورس عدم خوشنودی و عدم رضایت از خودتون شروع میشه و ادامه پیدا میکنه. So don't let that happen. اجازه ندید اتفاقی بیفته. Judas is unhappy. He says, what will I do? He says, oh, I'll just take the money back. خب جودس ناراحته، چیکار کنه؟ پول برگردونه. ببینید. Walked in where he got the money and said, here, take this money. I'm unhappy. رفت پولو پس داد. گفت من اصلا خوشحال نیستم، حالم خوب نیست، پولو بهتون برمیگردونم. Back with you, Judas. We got what we wanted. You got what you wanted out. They threw him out. اونا بهش گفتن ببخشید اینجوری ترجمه میکنم، ترجمه که خودش میکنه. میگه بهش گفتن دور بابات، کار انجام دادیم، پولتو ببر، ما به چیزی که می‌خواستیم رسیدیم. یا علی. With his money.
Jesus says, well, what do I do now? He says, oh, clever. Should have thought of this first. I'll just throw the money away. میگه حالا جودس گفت حالا چیکار بکنم؟ بعد قبلا به این فکر می‌کردم کاری که می‌خوام بکنم، خیانتی که می‌خوام بکنم به پول برسم. خب الان کاری نمی‌تونم بکنم. پولو می‌ندازم دور. پولو از شرش راحت میشم. He proceeded to throw his fortune away. Why would he و اون پولو از بین برد. چرا اون آدم اون پولو از بین برد؟ throw his fortune away? He was so unhappy with himself. به خاطر اینکه اون خیلی از دست خودش ناراحت بود. And that's not even the end of the scenario. و حتی این آخر داستان نیست. Threw his fortune away. He couldn't change what he became. جمله مهمی دوستان. میگه وقتی که اون پول‌ها رو همه رو از بین برد و ریخت دور، هنوز نمیتونست چیزی رو که شده بود تغییر بده. همین به چیزی که میشیم حواسمون باشه. تو مسیر هدفایی که تو زندگی داریم به چیزی که داریم تبدیل میشیم برامون مهم باشه. میگه دیگه نمیتونست اون چیزی که شده بود رو تغییر بده. And now in total abject frustration. و حالا در اوج ناامیدی و اینکه هیچ کاری دیگه دستش نبود. He goes out and hangs his worthless self. رفت و اون وجود بی‌ارزشش رو دار زد. اون خودی که شده بود، اون چیزی که شده بود دار زد چون خیلی بی‌ارزش بود. All traders should do save the money. و میگه پیشنهاد میده به همه خائن‌ها که برن این کارو بکنن. Why such a tragic end? Because he was so unhappy with himself. چرا داستان انقدر تراژدی شد آخرش خودکشی کرد؟ به خاطر اینکه از دست خودش شاد نبود، ناراحت بود، کاری که کرده بود کار خطایی بود. Don't sell out, don't compromise. خودتون رو نفروشید، ارزشاتون رو نفروشید، پایبند باشید به اصول. Sold out. He sold out. He paid too big a price. ولی اون بهای سنگین داد، از ارزش‌هاش گذشت. Ancient script sums it all up. He said, what if کتاب‌های قدیم، کتاب‌های حالا مسیحیت اینا، همه اینها رو توی یک کلمه میگه. gain the whole world and it cost you your soul too big a price to pay if you got gain the whole world and it cost you your soul too big a price to pay if you got the whole world. میگه تو کتاب‌های قدیم داریم تو باستان، میگه اگه همه دنیا رو به دست بخوای بیاری ولی بهاش این باشه که از روحت بگذری، این بهای خیلی سنگینه. نکن این کار. Don't sell out. Don't sell out. Don't compromise your values. Don't compromise your virtues. از ارزشاتون نگذری. Don't compromise your philosophy. از فلسفتون نگذری. Key. Here's the key word, beware. If Judas could speak back, he'd probably say beware. میگه دو تا کلمه میخواد بگه که دو تا کلمه خیلی بزرگه. Beware. B-E-W-A-R-E. برحذر باشید. مراقب باشید. اگر جودس میتونست برگرده به ما میگفتش که beware. حواستون باشه چه بهایی دارید میدید. برای رسیدن به هدفتون تن به چی میدید براتون مهم باشه. Beware. این یک کلمه کلیدیه. Two good words from ancient script. One, behold, the positive word. اولین کلمه behold. behold کلمه مثبت، beware کلمه منفیه. beware به معنی که برحذر باشید، حواستون باشه، کار خطا نکنید، don't sell out. و behold یعنی بازم حواستون باشه ولی مراقبش باشید. Behold the possibilities, behold the possibilities یعنی قدر موقعیتتون رو بدونید، نذارید از دستتون بره. opportunity. Behold the drama, behold the drama. اتفاقات خفنی که زندگی میاد با عشق برید جلو، درکشون کنید. the awesomeness, behold the awesomeness یعنی اتفاقات خفن رو قدرش رو بدونید. امروز اگه توی جنس کار میکنیم، یه تیم خوب داریم، یه تیم خوب دارید، ورودیای خوب دارید، اگزیکیتیو شدید، با دو تا از بهترینتون، اینو بیهولد کنید، قدرش رو بدونید، روش سرمایه‌گذاری کنید، وقت بذارید و بیور کنید. حواستون باشه از اصولتون نگذرید. behold the majesty, behold. What a good word. But here's the other word. Beware. یعنی در حذر باشید، حواستون باشه. Don't sell out. Mark well what you become in pursuit of what you want. But I'm inspiring you, hopefully, to set the kind of goals that will transform your life. من ازتون میخوام و دارم شما رو بهتون انگیزه رو میدم که اهدافی برای خودتون تعیین کنید که از شما یه چیزی میسازه تو زندگی. شما رو تبدیل میکنه به یک آدم دیگه. Make you far better than you are, far stronger than you are.
شما رو تبدیل میکنه به آدمی خیلی بهتر از اون چیزی که هستید. شما رو تبدیل میکنه به آدمی که خیلی قوی‌تر از اون چیزی که هستید. Okay. Isn't this good advice? میگه چیزای خوبی بهتون نگفتم؟ This is such good stuff. I should have paid to get in, right? میگه الان به خودتون میگید این چیز انقدر خوبی که باید پولشو میدادم که بیام وارد شم تو این جلسه. Fabulous. خب دوستان، امیدوارم که این بخش که تعیین هدف جیمران بود و فوق تو دنیایی که بهترین هاست، کسی بهتر از این در واقع کارگاهی نداره. امیدوارم که شروعی باشه برای اینکه از همه امروز شروع بکنیم و زندگیمون رو طراحی بکنیم، خصوصا توی که بهترین بیزنس‌های دنیا هستیم، از همه اینا استفاده بکنیم، بیهولد کنیم و حواسمون بهش باشه و تبدیل شیم به آدمایی که هدف دارن، بهترین هدف‌ها رو تنظیم میکنن و برای بقیه هم اینو در واقع یاد بدیم و نشرش بدیم. این میتونه هم خودمون، هم زندگی خانوادگیمون، زندگی دوستامون، کاریمون، همه چیزو دست بزنه. براتون بهترینا رو آرزو دارم تا وبینار بعدی. بای بای.